مسئله 2.7 توی این مسئله میگه که یه مبلمان داریم بهش دو تا نیرو وارد میشه، نیروی F1 و نیروی F2. نیروی F1 رو مقدارش رو داده 500 نیوتن، نیروی F2 رو داده 350 نیوتن. پس F1 500 هست و F2 350 نیوتن. میگه که بردار برآیند اینها رو به صورت مؤلفه‌ای بنویسید و بزرگی این بردار برآیند رو و ضمناً زاویه‌ای که این بردار برآیند با جهت مثبت محور x میسازه رو هم پیدا کنید. خب ببین ما دو تا بردار داریم، یه بردار F1 که مقدارش 500 نیوتنه، یه بردار F2 که مقدارش 350 نیوتنه و می‌خوایم این دو تا بردار رو با هم برآیند بگیریم. خیلی ساده میتونیم F2 رو اول تجزیهش بکنیم به مؤلفه هاش. مؤلفه افقیش میشه F2 کوسینوس 60 درجه یعنی 350 ضرب در کوسینوس 60 درجه. کوسینوس 60 درجه با سینوس 30 درجه برابره، یعنی مقدارش نیم هست. پس این میشه 175 نیوتن و مؤلفه عمودیش هم میشه 350 ضرب در سینوس 60 درجه که سینوس 60 درجه رو اگر حساب بکنیم سینوس 60 درجه میشه 86 صدم ضرب در 350 86 صدم ضرب در 350 مقدارش میشه 301 نیوتن. خب حالا ما یک نیروی 500 نیوتن رو به سمت راست داریم، یه نیروی 175 نیوتنی رو به سمت راست داریم و یه نیروی 301 نیوتنی به سمت بالا. پس میتونیم بردار R رو به این شکل بنویسیم. بگیم بردار R می شود در جهت راست یه 500 یه 175 میشه 675. پس 675 آی و در جهت عمودی هم به اضافه 301 جی. این میشه بردار برآیند این دوتا نیرو یا مجموع این دوتا نیرو. مثلا دوتا شخص مختلف هستن و دارن به این شکل به این مبلمان یا به این کاناپه نیرو وارد میکنن. خب اگر اندازه نیروی کل رو بخوایم میتونیم برای این دوتا برآیند بگیریم، یعنی 675 به توان 2 به اضافه 301 به توان 2 حساب بکنم من مقدارش رو. 675 به توان 2 به اضافه 301 به توان 2 مجموعش رو رادیکالش رو حساب بکنیم میشود 739 نیوتن. این میشه برآیند این دو تا بردار. همچنین اگر بخوایم زاویه این برآیند رو با جهت مثبت محور x در نظر بگیریم، ببینید الان برآیند اینها چون مقدار 675 و 301 هست، یعنی مثلا روی محور مختصات اگه در نظر بگیریم تقریبا شاید بشه گفت مثلا یه همچین نیرویی هست که برآیند این دو تا بردار خواهد بود. این زاویه تتا رو من اینجا اسمش بذارم آلفا، زاویه آلفا رو میخواد. خب محور افقیش مقدارش هست 675 و محور عمودی یا به مؤلفه عمودیش هم هست 301 یعنی مقدار روبرو. پس میشه تانژانت آلفا رو حساب کرد برابر با نسبت ضلع مقابل که باشه 301 به مجاور که از 675. پس میشه آلفا رو از تانژانت معکوس این مقدار حساب کرد. 301 رو اگرش تقسیم بر 675 بکنیم مقدارش میشه ممیز 44 صدم. ازش تانژانت معکوس بگیریم میشه 24 درجه. پس برآیند این دوتا نیرو مقدار 739 نیوتن خواهد بود که با محور افق زاویه 24 درجه میسازه.